This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 101. بشنوید و تکرار کنید. بدون پول نمی شود زندگی کرد. به حرف بچه ها باید گوش کرد. دشمن را نمی توان کوچک و ضعیف دانست. به قول آدم دروغگو نباید اعتماد کرد. هیچ کس نمی داند چه کار باید کرد. متجاوز را باید تنبیه کرد. در تابستان نمی شود لباس گرم پوشید. این خط بد را نمی شود خواند. آیا می شود با این پول کم یک خانه خوب خرید؟ با فقر و بیسوادی باید مبارزه کرد. ببخشید آقا، بلیت رفت و برگشت تا دهلی چند است؟